سلام مجدد. توی این ویدیو بچه قرار در مورد خود تب ترانسفورم صحبت بکنیم. یکی از موارد فوق‌العاده و ابزارهای فوق‌العاده‌ای که اینجا وجود داره که بهت کمک میکنه آر و پایتونش هست که تو بخش ترانسفورم وجود داره. شما میخواید اینجا یک دیتا فریمی بسازید توی پایتون، از پایتون استفاده کنید یا از آر استفاده کنید، هیچ محدودیتی ندارید. حالا به اونجا میرسیم، در مورد اون هم صحبت خواهیم کرد حتما، ولی خب بریم بخش اول رو با هم دیگه ببینیم خب چه ابزارهایی داره، با کدومش آشنا شدیم، با کدومش آشنا نشدیم، با اونایی که آشنا نشدیم یه ذره کار بکنیم و ببینیم که این ابزار چجوری میتونن به ما کمک کنن. بریم با هم دیگه تو نرم افزار موضوع رو چک کنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک ویدیو علاقه داری ممنون میشم که سابسکرایب و اون زنگوله رو روشن بکنید که اگر ویدیو جدیدی اومد در جریان قرار بگیری و بتونی ویدیو رو ببینی. بچه این ویدیوها به صورت زنجیروار هستش و به هم متصلن، یعنی اگر شما ویدیو قبلی رو ندیده باشی ممکنه تو این ویدیو مقداری مشکل داشته باشی. پس خواهش که ازت دارم، یک پلیلیستی وجود داره من براتون آماده کردم، پلیلیست آموزش پاور بی آی. از اولین استپ شروع کردم در مورد خود پاور بی آی صحبت کردن. بهتون پیشنهاد میدم حتما این ویدیوها رو کامل ببینید و بعد استپ جدید رو حتما ببینید. خب تو تب ترانسفورم ببینید، ما با بخش گروپ های آشنا شدیم، با بخش یوز فرست رایز هیدرز آشنا شدیم. همینجا نگاه کنید، من توی شیت دومم نگاه کنید استانها و فروش رو دارم، بقیه ستون ها نال هستش. خب ما گزینه یوز فرست رایز هیدرز رو وقتی میزنیم میاد رکورد اول روی هدر من قرار میده و دیگه من نیازی نیست که بخوام به صورت دستی اسم ستون هامو عوض بکنم، اون هدراش تغییر بدم. بخش بعدی که خیلی مهمه ترانسپوزه و ریورس رو که خب جای روها رو عوض میکنه. میتونه گزینه خوبی باشه اگر دیتا تو میخوای جابجا کنی، حتما دیتایی یه بخش از دیتا بیاد بالا، ولی خب ما باش کاری نداریم. ولی خب ترانسپوز گزینه خیلی کارآمدیه. بچه نگاه کنید، من یه چنین جدولی دارم، یه چنین ساختار اکسلی دارم که خب از نظر ساختار دیتابیسی مشکل داره و ساختار دیتابیسی نداره و خب ویژوال کردن و اینکه ما بخوایم ازش تحلیلی بکشیم بیرون برای ما خیلی سخته. ممکنه گزینه جذابی باشه توی اکسل ولی تو بخش پاور بی ای زیاد چندان کارایی نداره و سخته باهاشون کار کردن. ما یه دونه ویژگی داریم به اسم ترانسپوز. از قیافش معلومه که چی کار میخواد بکنه روی دیتای ما، ولی خب بریم با همدیگه ببینیم یه مشکلی داره. بریم با همدیگه اول مشکل رو ببینیم، بعد بیایم ببینیم چجوری میتونیم اینو درستش بکنیم. خب من ترانسپوز رو میزنم، ببین چه اتفاقی افتاد بچه ها. ببین شد سیلز و پرافیت. من یه استپ میام عقب. سیلز و پرافیت من کجاست؟ توی ستون اولمه و بعد میاد دیتا ها رو میچینه. در اصل 90% جدولتون رو میچرخونه. ولی آیا این برای من واقعا گزینه جذابیه؟ وقتی من دیتامو دارم از دست میدم اسم استانامو، خب این گزینه جذابی نیست و کار راه انداز نیست برای من. خب باید چیکار کنیم؟ من برمیگردم رو استپ قبل، استپ جدیدی که ایجاد کرده بودم و حذف میکنم. ببین خیلی ساده بچه‌ها، میام میگم که use first rights headers که همیشه ما استفاده میکنیم این سری برعکسش عمل میکنیم. میگم آقا هدر اول منو بیار تو رکورد اول قرار بده،
هدر رو بیار توی رکورد اول من قرار بده. وقتی قرار میده میشه استاد سیلز و پرافیت. خب ترانسپوز چیکار میکنه؟ ترانسپوز میاد بخش ستون اولت رو میگیره، دقت کنید، ستون اولت رو میگیره و برات میچرخونه، یعنی دیتاها رو میاره زیر مجموعش قرار میده. خب اگر من اومدم گفتم هدر منو بنداز روی رکورد اول من، خب وقتی من بخوام اینو ترانسپوزش بکنم خب قطعا جواب درستی به من میده. بریم با هم دیگه موضوع رو چک کنیم. من ترانسپوز میکنم، بعد میبینید که رکورد اول من شد استان سیلز و پرافیت. نکته خوبیه چون خیلی بچه‌ها همیشه وقتی از ترانسپوز دارن استفاده میکنن فکر میکنن کل جدول رو میچرخونه. نه، هدر اولت رو به صورت کامل از بین میبره و از ستون اولتون هر مقداری که وجود داره رو میاره توی ستون براتون قرار میده، اونا هم زیر مجموعش براتون پر میکنه. خب من اگه اینجا بیام از گزینه یوزفرز رو از هدرز استفاده بکنم، میبینید که جدول من ساختار درستی گرفت. جدول من این شکلی بود، با 3 تا استپ رسوندمش به این شکل. این فیچر ترانسپوزه که خیلی میتونه بهتون توی ساختن اون دیتا و شکل دادن دیتاتون بهتون کمک بکنه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.